سیاوش خویش را از بحر ننگ بر علاب انداختن آسان نبود. بعد خونی پنجه های باب عود نو بنواختن آسان نبود. سر به دار و پای در زورانه ماند، بی سر و پا تاختن آسان نبود. 100,000 آثار فرهنگ و هنر همچون جانی باختن آسان نبود. مادر مقدس است. اولین و آخرین بختاورت را یاد کن، مادری مشتاق در بام و درت را یاد کن. بال و پر بخشی تا پرواز تو آغاز شد، بال و پر بخشی تا پرواز تو آغاز شد. لانه‌ات را مادری مشتی پرت را یاد کن. از جنوب و شرق گاهی، از شمال سردگاهی، هر کجای آفتابی خاورت را یاد کن. در خزانش هم بهار مهر ما را سبز داشت، در خزانش هم بهار مهر ما را سبز داشت. خاکسار و دلبر و گلپرورت را یاد کن. گر به بزم عاشقی مدهوش می چرخد سرت، گر به بزم عاشقی مدهوش می چرخد سرت، مادری رنجور از درد سرت را یاد کن. مادر و میهن دو نخلی رسته از یک ریشه‌اند، مادر و میهن دو نخلی رسته از یک ریشه‌اند. ریشه و برگ و برت را کشورت را یاد کن. یادی ما کردی نکردی در تو دنیا باک نیست، یادی ما کردی نکردی در تو دنیا باک نیست. مادرت را مادرت را مادرت را یاد کن. همه عزیزان من اگر همه گوید که من اینقدر قرضدار هستم، اینقدر قرض من از اینها جان قرضدار هستم. اینا در حیات من یک بسیار کردن، در روزهای مشکلی من در بری من راست بودن. من همشان دوست میدارم و همین شعر بار دیگر در حضور شما در دوشنبه از سپیداران بسمنده بگوییم. سرودی سبزتان را تا دهم من گوش، مرا گیری در آغوش. نگشته ریشه ام از خاکتان کنده، سپیداران بسمنده. به وقتی رقص زیبا و به وقتی برگ افشانی، به وقتی راستگویی راست پیمانی. شما سوی خدا هر دم شتابنده، سپیداران بسمنده. شما دستی دعا دارید، شما رقصی سما آرید. ز عرفانی شما گردیم آگنده، سپیداران بسمنده. شما از کج شدن از خم زدن زینهار پرهیزید، شما از کج شدن از خم زدن زینهار پرهیزید. به حفظی راستی و رستگاران باز برخیزید. شما از قوم حق بازان نماینده،
سفیداران بسمانده به خاکی خشک روی سنگ یا در سای می ایستید. شما مردان با صبرید، با یک پای می ایستید. بیاموزید ما را همچنین صبری فزاینده. تشکر برای لطف عزیز. درود سلام و سلام خانمان و جنابان. راستی وقتی 2 روز پیش بود اعلانی محفلی بزرگمهر در فیسبوک خواندم، گفتم من باید روم، اگر نروم گناه. چرا؟ بزرگمهر شاعر است، اهل ادب است، اما من کم ندیدم بزرگمهر در محفل‌های هنری، در نمایش‌های تئاتری، در فیلم‌ها از اهل ادب، جوان‌های اهل ادب بیشتر من بزرگمهر می‌دیدم. بزرگمهر اگر خب من نمیخوام که در روی براش من تعریف کنم، فرهنگی واقعی است. فرهنگی باید همیگونه باشد. متاسفانه ما امروز یک عادت در ما شده بیشتر در دیگ خود می‌جوشیم، از درد و خوشی‌های خود بیشتر به درد خوشی‌های خود مشغولیم، از دیگران بیخبریم و این واقعیت دیگران از ما بیخبریم. تصور کنید اگر جوان‌ها و خصوص جوان‌ها، حداقل جوان‌ها، چون ما اکنون دیگر ما عوض کرده نمیشه در این سال، اگر اهل ادب، اهل هنر، اهل علم، اهل معارف، خب اهل مطبوعات که قشر فرهنگی جامعه اند، اگر به هم آیند، من ایمانم کامل این تالارهای چه تئاتر، چه سینما، چه اینجا پر خواهد شد و جای نشست نمیابیم و نیاز به بیننده های اجباری نداریم. اگر 20% اونها بیایند و من خدا میگم که کاش مثل بزرگمهر عزیز این گونه نفران هرچی زیادتر در ما شوند که همین همکاری، همین وحدت ملی که ما میگوییم در عمل ببینیم، چون همه باید همین است. اگر ما فرهنگی ها این کار را نکنیم پس کی میکند؟ باید این کار شود و خدا کند که همین چیز هر چیز زودتر به انجام رسد. ما جوانهای فرهنگی جامعه همون را در این گونه محفل ها بگوییم. من شرمنده‌ام نزدیک بزرگمهر، چون اول وقت اونقدر زیاد نداشتم، سرکاری بود و بعد این مغز و خاطره کمی ضعیف گشته من امکانیت نداد که در اشعار خوبش چیزی را انتخاب کنم و به قدری لازمی قرائت نمایم. اما خوشبختانه چند روز پیش یک کار شد، من به صفحه اشعار مولانا عبدالرحمن جامی نظر دوختم و یک چند بیت و غزل و اصطلاح کمپوزیت آماده کردم و نصیب باشد من اینجا به طور کامل بار اول قرائت میکنم. اینم به خاطری که خدا کند که چون چند صد سال است که عبدالرحمن جامی برای ما افتخار است و خدایی که چند صد سال بعد بزرگمهر و اشعار او هم به ملت ما افتخار شود. با اجازه استادان و شما عزیزان، تخمی پراکنده که در گیل بود، تخمی پراکنده که در گیل بود، تخمی پراکندگی دیل بود. بده ساقیان جام گیتی نمای، که هستی ربای است و مستی فزای، و مستی زی هستی رهایی کن، و مستان عشق آشنایی کن. بزن مطربان نغمه دلنواز، که در پرده دل بود پرده‌ساز، و شکرانه زان پرده گفتگوی عروسانی معنی نهادند روی. باز
هوایی چمنم آرزوست جلوه‌ی سرو سمنم آرزوست نکهت گل را چی کنم ای نسیم بوی از آن پیرهنم آرزوست توبه زیمایی کردم و آمد بهار توبه زیمایی کردم و آمد بهار ساقی توبه شکنم آرزوست پرسش اگر نیست بگو ناسزا پرسش اگر نیست بگو ناسزا که از دهنت یک سخنم آرزوست من کیم و بزم تو من کیم و بزم تو یکی ز دور دیدن آن انجمنم آرزوست زیستنم بی تو میسر مباد بی تو اگر زیستنم آرزوست بیش مگو جامی زان لب سخن بیش مگو جامی زان لب سخن که این سخنان زان دهنم آرزوست مشکل است یا از روی مصلحت بروخی زندگی بخواه. سلام درود دوستان عزیز، همکلامان گرامی، همه شمایان را به محفل برادر عزیز و ارجمندم بزرگمهر خوش آمدید میگویم و مناداری خودم را به ریاست اتفاق نویسندگان تاجیکستان میرسانم که چنین فضا چنین وقتی طلایی را به اختیار ما گذاشتم که از شعرهای شیرین و برادر عزیز ما شما هم گوش کنید و لحظه فراغت نمایید. من از نام تمام دوستان عزیز و ارجمندم و تمام دوستان مشترک من و بزرگمهر از سراسر دنیا به این روز فرخ رقم، به این روزی که بزرگمهر یک بار دیگر کتاب دلشان را به نزد شما عزیزان بگشادند و شما از چگونگی سرشت برادر عزیز من برخوردار شدید. از نام همه ایشان امروز را مبارکباد میگم. امروز مبارک را برای مادر عزیز ما مبارکباد میگم. مشکل پسند مادر، مشکل کشای مادر، بحر بزرگمهر تو دیر با مادر. من از نام مادر خودم یک توفه با بزرگمهر جان میدم. من همه ساعت یک عکس استاد مومن خدمت را دیدم که با جمعه بی‌حساب داشتن در رحمتی استاد و بزرگمهر هم همین جمعه صبح‌های بارانی، صبح‌های سرد در خیابان‌های دوشنبه قدم زدن و شعر ایجاد کردن.
میکنم.